درودی دوباره به شما عزیزان، هر کجا که هستید، هر کجای ایران و کشورهای دیگه. و اما من معمولا کمتر به چنین موضوعاتی میپردازم، به افراد، مگر اینکه خب مرتبط باشه، از فعالانی باشن مضر در عرصه سیاسی مربوط به ایران. به تازگی ویدئویی من دیدم از آقای هوشنگ امیراحمدی که شما عزیزان احتمالاً با اسم و چهره ایشون آشنا هستین. این که چه میگه درباره اطرافیان شاهزاده رضا پهلوی و درباره دو پادشاه ارجمند پهلوی فعلا مورد صحبت من نیست. اول ویدیو رو با هم میبینیم و این لباسی که منو یاد شعر ایرج میرزا انداخته که توضیح خواهم داد و چرا اساسا به این میپردازیم در اینجا در این ویدیو با هم میبینیم. اگه اون مدل محمد رضا شاه کار کرده بود که الان سر کار بود، که آقای رضا پهلوی الان شاه بود. این بیشعورا حتی این هم نمیتونن ببینن که بابا اون مدل رفت کار نکرد، مردم بهش گفتن گم شو. هم پدر بزرگ هم پدر هر دو تو خارج مردن. اطراف آقای پهلوی یه عده گاو و گوسفند جمع شدن که نه خودشونو میفهمن، نه شخصیت دارن و نه اصلا تاریخ خودشونو ایران رو میدونن. مردم باید بیدار شن. دیکتاتور از قبل از اینکه اصلا دیکتاتور بشه دوربر افرادش جمع میکنه، یه عده مزدور، یه عده بی شخصیت، یه عده سجده کننده. و الان هم توی مونیخ هم دیدی طرف هم 80 سالش بود، اومده بود داشت احترام نظامی میداد. بخش عظیمی از اینا رو باید توی دریا ریخت، کار دیگه نمیشه کرد با اینا، توی دریا باید ریخت. این آدم در ذات و قلب و وجودش رهبر نیست. همین میذارم که بریم جلوتر. رضا پهلوی هم میره دنبال ماهیگیریش، دوباره میره با زندگی زن بچهش، میره معلق میزنه توی چیز خونش. اصلا من تعجب میکنم اونهایی که رضا پهلوی رو به عنوان رهبر جدی میگیرن، صادقانه شرافتمندانه میگم، هدفم توهین نیست، اینا یه عده گاو و گوسفندن. شرافتمندانه میگم. خب حالا این بابا راجع به شرافت و شرافتمندانه چقدر مردم قبول دارن ایشون شرافتمند هست یا نیست، این بحث دیگری است و بحث ما نیست فعلا. و ترهاتی که راجع به پهلوی ها میگه باز هم مورد بحث من نیست، چون شما عزیزان میدونید راجع به اطرافیان شاهزاده رضا پهلوی هم دیدم در رسانه‌های اینترنتی به اندازه کافی پاسخ داده شده یا پرداخته شده. موضوع بحث من نیست. اینها چند موضوع دیگه هست که قابل توجه هست. این که اولا چرا اینقدر جیغ میزنی و این جیغ زدن ها نشون دهنده اینه که وضعیت جمهوری اسلامی به کجا رسیده، به فحاشی و بددهنی کسانی که به اصطلاح دستبوس رؤسای جمهوری حکومت فقیه هستن، دستبوس پاسداران هستن، دستبوس ولایت فقیه بودن و بقیه موضوعات. اینو من به عنوان یک ناظر موشکاف در صحبت ها و این همه جیغ و داده ایشون میبینم. محتوای صحبتاش خب این حرفا رو بسیار زدن. جمهوری اسلامی تریبون های رسمیش هم چنین گفت. بنابراین در مورد پهلوی، دو پادشاه پهلوی و این بی‌ادبانه صحبت کردن ها. و بعد نکته که مردم باید بیدار شن. خب مردم بعد بیدارم شدن اتفاقا و همه اونها حتی که انقلاب کردن اکثریت رسیدن به اینجایی که زنده باد رضا شاه روحش شاد و بقیه شاهرها مثل که نمیبینه ایشون هرچند کشاورزی خونده ولی در دانشگاه رتگرز مثل این که روابط بین المللی همچی چیزی از دانشگاه های متوسط درجه است در آمریکا تدریس میکنه. و من نکته دیگه که برای من بسیار غم انگیز هست اینه که شاگردانی که پای صحبت این بابا میشینه، چون این آدمی با چون ادبیاتی، با چون بی ادبیاتی و چون شکل و شمایل شما میتونید مخالف باشید. بسیارم آمدن و گفتن رضا شاه پهلوی رو نیروهای متفقه اینا در ایران بودن. ایشون حتما تاریخ رو میدونن. و محمد رضا شاه پهلوی رو هم اکثریت مردم ایران نبودن، انقلابیونی که بعد از
تدارکی که دیده شده بود بسیارشون الان آمدن و پشیمان و سرخورده. بحث من تحلیل و تجلیل نیست فقط، بس مسئله اینی که یک صحبتهایی مثل ایشون نشون دهنده وضعیت وخیم جمهوری اسلامی است. هوشنگ امیراحمدی از کسانی نیست که از روزهای نخست شروع کرد برای لابیگری، خب این بسیار معروفه، و بعدها از مبلغین جمهوری اسلامی. شما که وقتی راجع به دیکتاتوری صحبت میکنید که محمد رضا شاه پهلوی و رضا شاه پهلوی رو به عنوان دیکتاتور صحبت میکنی و چگونه است که بعد دست و پای مثلا کسانی مثل احمدی نژاد رو میبوسید یا حتی محمد خاتمی و بقیه همین اخیراً پزشکیان. و بعد منو یاد ایرج میرزا گفتم میندازیم، حکایتی داره، امیدوارم باز ببینیم چهره ایشون رو بدون صدا. حکایتی داره ایرج میرزا که فاجعی بود، تاجری بود، میخواست بره سفر و همسری داشت به اسم زهره. به خادمش گفتش که زمانی که من میرم سفر، اگر این همسر ما زهره خیانت کرد، این نیل رو بگیر یه توکی بزن به لباسش که معلوم باشه یه بار خیانت کرده، دوبار خیانت کرده. بعد از مدتی رفته بود سفر، نوشت که برای مستخدمش زهره کاری نکنند مایه ننگی باشد و لباس او ز نیل رنگی باشد. خواجه مستخدمه جواب داد که بله، حالا این لباس خالخالی پلنگی ایشون منو یاد این انداخته. جوابشم به این مضمون بود که اگر خواجه دیر بیاد خلاصه زهره پلنگی باشد، تمامش خالخالی و مثل پلنگ و آقای امیراحمدی. خب، این زهره پلنگی بعداً به شکل زهره پلنگی هم چیز شد و چیزی که در هم بر هم هست، لباسی مثلا میگن زهره پلنگی است، ولی قبل از اون به عنوان معادل پتیاره، یعنی معادل آدم وقیح، آدم به اصطلاح شارلاتان، در ادبیات زمان ایرج میرزا و بعد ایرج میرزا شروع شد استفاده کردن که میگفتم ما یارو زهره پلنگیه، یعنی آدم بی خودش، آدم شارلاتان نیست. به هر حال من غم زیاد میخوریم همه ما از بابت وضعیت ایران، ولی یه غم کوچولی هم برای این دانشجوهایی که میشن پای صحبت های این زهره پلنگی، غم اونها رو مثل که باید خورد. این زهره پلنگی عرصه لابی جمهوری اسلامی، عملا مولد جمهوری اسلامی، دستبوس و پالیس قدرت در ایران که چند بارم نامزد ریاست جمهوری شد. حرف من این هست میشه با رضا شاه پهلوی نقطه عطف بزرگ در تاریخ ایران مخالف بود، با محمد رضا شاه پهلوی میشه مخالف بود، بس بر سر این نیست. ولی نمیشه طاووس آخوند حاکم باشی و صحبت دموکراسی بکنید و توصیه کنید به نوه رضا شاه که چه کنه چه نکنه. و این توصیه این زهره پلنگی یا زهره پلنگی در آمریکا ناشی از نگرانی جمهوری اسلامی هست که در برابر بحران‌های بسیار از جمله مخالفت رو به گسترش مردم ایران آینده‌ای برای خودش نمی‌بینه و این زهره پلنگی های حکومت هم در خارج جیغ و داد اونها رو به زودی بیشتر و بیشتر خواهیم شنید و خواهیم دید. زهره پلنگی در عرصه سیاسی خارج و داخل ایران. روزگار شما عزیزان خوش، هر کجا که هستی. تا دیدار بعدی. ایران هرگز نخواهد مرد.